با سلام دوستان عزیز، امیدواریم که جور و تیار باشین. امروز همراه آقای کریمی از شهر هلسینکی فنلاند آمدیم، یک شهر دیگه که نامش خیلی گروه ما نمیتونم بگیم. سینیوکی نامای فنلاند کلچی بغیر از هلسینکی گروه دیگه. اینجا آمدیم دو دوست عزیز را ملاقات کردیم، باز یالی همراه دوست عزیز بیشتر آشنا میشین. بسیار جای خوشی است که این رقم انسان ها اماد اینجا در کشورها به عنوان مهاجر ولی خیلی پیشرفت کرده. واقعا ما خودیم به عنوان یک افغانستانی خیلی خوشحال شدم که دوستا را ملاقات کردم. و یالی از زبان خود چه میشنوین و بهتر خود معرفی نه. برار جان اول اسم مبارک بگی و خود معرفی کو که از کدام ولایت افغانستان هم دین و چی وقت هم دین در سویدن در فنلاند. ببخشید. تشکر. در قدم اول سلام برای تمام بیننده‌های چینل یوتیوب آقای احمدی عزیز. تشکر. و دوم نام رضا است، فامیلیم بهرامی از افغانستان غزنی و در کل مدت 4 سال میشه در فنلاند زندگی میکنم. عالی. خب 2015 میشه که شما در فنلاند آمدید؟ آره 2015 آمدیم در فنلاند. خب برای جان دمی مدت که از افغانستان هم دین مصروف چی کارا بودین، چی کارا کردین؟ آقای احمدی عزیز در این مدت 4 سال اول میگه که هر مهاجری که وارد یک کشور میشن باید در کورس زبان بره. اولین کار خیلی مهم است زبان. دقیقاً. زبان یک چیز است مثل کلید میمونه، وقتی تو داخل خانه میخوای بری باید کلید داشته باشی. دقیقاً. وقتی در یک مملکت که ناموری باید زبان یاد داشته باشی تا که از طریق زبان تو خیلی کارا رو پیش ببری. در جامعه آفرین. به شک. و ما مدتی بود که کورس زبان میخواندم و بعد از او البته خیلی کارم کردم اینجا در این مدت. و کورس زبان خواندم، خلاص شد. حال فعلا در حال حاضر در یک مکتب درس میخوانم، شغل در کارآموزی نلدوانی. یعنی پیفکاری نلدوانی. بسیار عالی. خب در اینجا که در هر کشور آدم که مورا اول چی که مثلا وارد جامعهش نی کلیچی گفتی امی زبان است نه؟ ولی اگر مثلا کارآموزی بری یا دانشگاه بری باید یک مدرکی اگر داشته باشی. البته کارآموزی شاید مدرک لازم نباشد ولی یک کمک خوانده و اینا لازم باشد نه؟ در افغانستان چقدر تحصیلات داشتین؟ چقدر درس خواندین؟ آقای احمدی عزیز در افغانستان من اصلا مکتب نرفتم. اصلا نرفتم. هیچ سواد فارسی نداشتم و در مدت 4 سال که در فنلاند درس خواندم از طریق زبان فنلندی کمک شده که ما فارسی رو یاد بگیرم. الان میتونم بنویسم و میتونم که خوب قشنگ بخوانم. در حال حاضر که من بعضی موقع کتابای فارسی زیادتر میخوانم و همچنان فنلندی میخوانم زمانی که رخصتی است، تحصیلات است. و در کل یک سوال کردی که کسایی که در افغانستان کدام مسلک داشته باشه اونجا کدام مدارکش نمیچله. یعنی به نظر من خودم که هیچ مدارکی نداشتم و فکر کنم زیاد کار نمیدی هر چی داشته باشی و در کل مهمیه که تو زبان یاد داشته باشی و بتونی امتحان بدی دمو رشته قبول شوی و تو رو قبول کنه بپذیره. و دوم دیگه می ریاضی و فیزیک هم بسیار مهم است که خوشبختانه ما این چیزا را در دوره مکتب کورس یاد گرفتم. منظور در فنلاند دیگه. فنلاند. خب دوستای عزیز سالکین واقعا باعث افتخار است. یک نفری که در افغانستان اصلا مکتب نرفته عمده در اینجا در کارآموزی مورا از خیر سر اینجا زبان فنلندی رو یاد گرفته، در کنار از او زبان فارسی را هم یاد گرفته. خیلی کسای خیلی دوستای زیاده که از افغانستان میاد با تحصیلات عالی ولی اینجا ادامه نمیده، بهانه‌های مختلف میره. مثلا اگر حتی کسایی هست که مدرک صنف 12 داشته باشد از افغانستان در اینجا مدارکش نمیچله، اونا را صنف 7 صنف 8 میگیره. این نفر که هیچ نخوانده بوده آمده اینجا یعنی در کارآموزی شروع کرده، فیزیک میخوانه، ریاضی میخوانه. آفرین واقعا باعث افتخاره. تشکر. و یک چیز دیگه هم نگفتن آقای احمدی عزیز که این چیزا یک انرژی میخواد. دقیقاً. خیلی سخت است. بسیار سخت است. من خودم به زبانی را بسیار تجربه کردم. در اولاک آمدم و خوشبختانه ما با این
کوشش های زحمت هایی که کشیدم شب روز واقعا روی کتاب بودم دقیقاً. درس سخت می‌خواندم است. بسیار زیاد زحمت کشیدم و که من تازه آمدم که انگلیسی را یک کلام نمیفهمیدم الان دمو حد خدا رو شکر بلد شدم که یک جای مسافرت برم مشکل خود حل کنم بالاخره ارباب خود خوب باشم آره و بسیار. عالم داخل فنلند کستم با می زحمت هایی که کشتم البته من زیاد تعریف نمی کنم نه قابل تعریف هست ولی در در باید کل قبول کنیم من کسی بودم که نام خو نوشته نمیتونستم یعنی اصلا سواد به کلی نه نداشتی. نه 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 من دمی شهر کالج هستم امیال دسته نیوکی من یک هفته کوشش کردم تا نام خود یاد بگیرم یک هفته زحمت کشیدم آره. که عالی خودت میفهمی کارهای اروپا کل در نامه و ورق دقیقاً هستن وقتی که نفهمی دیگه اینجی کس کمک هم نه اصلا کس کمک نه باز من خدا رو شکر امی زحمت هایی که کشیدم امی تلاش هایی که کردم الان کل کارا را خود میتونم حل کنم و بسیار راحت هستم و دوم باید هم کنیم چون یک مملکتی هست اینجا که رسیدگی مونه همه چیز شرایط فراهمه خب راستی در زبانای البته در کشور نروژ هست وقتی زبان رو میخوانی یک چی داره مثلا آ داره بی داره مثلا سی داره به نظرم اینجیش تو در کدام سطح می زبان شما این جمع مرقم است؟ آره از مم عین شکل مثل که گفته نروژ مرقم است از مم مثل این شکل مقوانه شما در سطح زبان است تو یا در کدام رسیده چقدر صحبت میکنی؟ ما پارسال که مدارک زبان خود گرفتم روست یادم نمانده پیرار سال ما بیره گرفتم پیرار سال باز یک سال که ما خواندم و مدارکش گرفتم در خانه است یادم دقیق نماند خب اونجا در نروژ هست آیاگا بیاگا بی دویا عین شکل همینجا آره بیاگ را بگیری در نظرم در چی در کشور نروژ هست تو میتونی به نظرم وارد مکتب شونی مثلا صنف 7 و 8 و 9 اینا تا لیسش البته 100% متقنیم ولی بیاگ را بگیری میتونین وارد دانشگاه شنی دیگه میتونی ما زبان سویدنی را کم خلاصه چون نزدیک از ما کم کم و در زبان نروژی سر مخره دیگه موشه که دمی زبان فنلندی خود معرفی کنی که مثلا نام از ما فلانی ما از افغانستان هم دوم یعنی مدت میشه من اولین شهر زبهرامه و تولین افغانستان است نیلیوت سیتن یا آسن تلحت کلا سینه یا خب گفتی مثلا چی گفتی؟ ما گفتم سلام ما شهرزاد بهرامی هستم و 4 سال قبل از افغانستان آمدم اینجا فعلا هم 4 سال میشه فعلا زندگی کنم و فعلا هم در شهر سینیاکی هستم. آفرین واقعا دوستای عزیز ما که این نفر که گفت ما در افغانستان هیچ نخوانده بودم در اینجا هم مقدار یاد گرفتم ما کمک مشکوک شدم خدایی چون خودم 2 سال در نروژ زندگی کنم مقدار نروژی گفتن نمیتونم خودم کمک تنبلیم مقصد خو یالی این گپ شاید تو قدر گفتش ما یک چیز دیگه پرسیدم امیر گفتم میتونه که مثلا امشب خود تو مثلا مهدی همراه کریمی هم در مهمان از ماست در فنلندی که یعنی بگم شما میچرا نمیتونم خب بگی تنا یوسف کریمی یا مهدی احمدی هتولید میل یا هود میدن بیاره دقیق گفت یک چک دوستان عزیز واقعا باعث افتخار است امیدواریم که همگی بعد از دیدن اینمزی ویدیو انگیزه بگیره شروع کن به خواندن یعنی کسی که هیچ در افغانستان روی مکتب رو ندیده مکتب نرفته اینجا آمده در مدت 4 سال زبان فنلندی رو یاد گرفته در کنار از نوشتن و خواندن زبان فارسی رو که قبلا هیچ چیز نمی‌فهمیده در یاد گرفته و یالم در کارآموزی موره دوستایی که دانشگاه خواندن دوستایی که سن 12 در افغانستان خواندن امدن اینجی مورین کارهای مثل البته کار خوبه ما نمیگیم ولی شرایط که فراهم به نظرم درس بهتره کوشش کنین که درس بخونین یعنی می نفر را سرمشق قرار بگیرین از این نفر یاد بگیرین که از آقای بهرامی که هیچ چیز یاد نداشته ولی یالی خیلی واقعا این از زبان فنلندی را که گوش کردین دیگه بسیار قشنگ و زیبا صحبت مونه بروجان تشکر دیگه در آخر پیام تو برای کسایی که در کشورهای اروپایی یا در کل مهاجر شده پیام تو چیه چی کار کنه تجربیات خوب بگی
آقای احمدی عزیز، ما در واقع در اون حد نیستم که برای مردم یک چیز بگم. نه. ولی از تجربه خود میگم، البته برای کسایی که مثل خود ملی در افغانستان که بوده، بالاخره یا شرایطش فراهم نبوده که مکتب بره، دقیقاً. یا مو امکانات نداشته که مکتب بره، یا که مثلا مشکلات دیگه داشته بوده که نتونسته مکتب بره ادامه بده یا بره و در کل ناامید نباشه، سر خود باور داشته باشه، دقیقاً. پشت کار داشته باشه. من مثلا در این چیزی که افغانستانم درس نخواندم و بازم که بسیار ضعیف هستم فعلا و در کل یک امید، یک انرژی دارم. درسته که من فعلا همه شغل میخوانم و ما تصمیم دارم که در این دهها برم یک درس‌های دیگر بالاتر از این بالاتر. آفرین. این هدف ها را دارم. بالاخره هدف که داشته باشیم هدف میکشه آدم. دقیقاً. و یک چیز دیگه که آدم نباید ناامید شه. مو افغانیا بدبختی از مو اینه که اگر یک دفعه در سن 20 ساله 21 رسیدیم درس نخوانده بودیم میگه نه دیگه نمیشه، دیگه خلاص شد، وقت شد. دیگه آدم نباید ناامید باشه. واقعاش وقتی که ما نام نوشتن نمیتونستم، ما پوف نمیکنم که ما واقعا کاتگوری نمیکنم که ما اینقدر یاد گرفتم، چیزی هم نیستم، یادم نگرفتم. در کل دمی چیزی که نام نوشتن نمیتونستم، دمی حد رسیدم که زندگی خودم میچرخونم و واقعا من خودم افتخار منم، چون یک انگیزه برای من میده که ما باید از این بالاتر برم و کوشش کنم تا توان دارم کوشش کنم تا که در یک قدم جلوتر، یک پله بالاتر بریم در زندگی. دیگه جور صحتمند باشه دوستای عزیز، کم کسری را ببخشید دیگه دوستای عزیز، واقعا خوشحال شدم قدیم آقای بهرامی صحبت کردیم. واقعا این همدون از ما بسیار به نظرم خوب شد که من خودم هم یک انگیزه گرفتم که برم دیگه اینمی سفر که می برم کتابچه و قلم گرفته ما در درس نروژی کوشش کنم که درس نروژی رو یاد بگیرم و برم ادامه بدیم تحصیلات خود. و شما در هر کشوری که هستین اینمزی دقیقه بعد قلم و کتابچه رو گرفته به طرف مکتب و کلاس درس برین دیگه. خوشحال باشین. خدا حافظ و تشکر برادر جان. امیدواریم که یک روز مدرک دکترا دست باشد. کمینج بای امیر که ما قدید بایرم کلگیم بخری و مدرک دکترا داشته باشیم. سلامت باشید آقای احمدی عزیز، زنده باشید. شما خیلی خوش آمدید در فیلم. تشکر، زنده باشین، سلامت باشید. واقعا جای خوشحالیه برادر جان. خدا حافظ دوستان عزیز.